ترسمون. من کنترلر ممبر رو باز کردم، رول رو که ساختیم، رول رو چی ببندیمش کاری روش نداریم. اینم ریکریت. آها، من برای ممبر یه در واقع فولدر ساختم و نمیدونم مال قبلی جا مونده، فکر کنم مال قبلی، چون من ممبر رو توی یه توضیح داده بودم. کریتش رو به این صورت در واقع ساختم، خالی هم هستش، آماده هستش که ازش استفاده بکنم. خب 7 تا مقدار داره، اومدم کامنتش رو خالی کردم و بریم بسازیمش. تو کریتش ریترن، نمیدونم چه فارسی میشه، ریترن ویو و مقدار member dot create. خب همچه چیزی رو اینجا داشته باشیم. بریم تو این قسمت و من یه رفرش شروع بزنم. اصلا نبادم چیزی اتفاق بیفته چون توش خالیه. بیایم اکستند بکنیم مقدار لایت و مقدار مستر رو با دمج سکشن رو در واقع کلاس مقدار کانتنت رو و سکشن آلت و الو و مقدار سکشن کلاس کول 6 آفست 3 و یه فرم و ممبر اگه اشتباه نکنم یه ایمیل داشت، باز دقیق یادم نمیاد، یه ایمیل داشت، یه فول نیم، یه اکشن و ببندم، یه اکشن و یه متد و که پست هستش و داخل این را هم که باید حواسمون باشه که ما باید از SCSRF استفاده کنیم و سکشن و کلاس در واقع فرم گروپ و اینپوت کلاس در واقع تکست نیم، همون فول نیم بزنیم براش و کلاس فور کنترل و یه کنترل سی دیگه و این مقدارش میشه ایمیل. اینا بعدا ولیدیشن میکنیم، بعدا میگم چجوری. و در نهایت یه سکشن داشته باشیم کلاس فرم گروپ و یه اینپوت تکست و اینپوت باشه و نیمش هم باشه. نیمش باشه نیم نداره اصلا، فکر کنم نیم سابمیت ببخشید ولیو سابمیت و کلاس tm و یه فرم کنترل هم براش میزه. تموم شده رفت. یه اینجا یه رفرش میکنید. بس سرما خوردم ببخشید اگه وقت صدام میگیره وقتا سرما خوردم و یه همچه چیزی رو آماده کردیم. خب یه کنترل سی من بدم این وسط کنترل سی یا CLS PHP آرتیزانال لیست. خب ما الان رول رو داریم، ممبر رو هم کریت رو گذاشتیم، بره سراغ استور. این بلدی من میام اینجا تکرارش میکنم. این در واقع باید بره به قسمت روت ممبر استور، یاد بره تو قسمت استور. ما فقط میخوام فعلا در واقع بیایم هفته گرادش رو پیاده بکنم. میام اینجا راحت ترین حالتی که هستش ممبر دات استور در واقع ببخشید کرییت ببخشید حالا هم کرییت میتونید بزنید، هم در واقع بیایید نیو بزنید و مدل‌های دیگه هم کرییت بزنید، بهتره از همه راحت‌تر کرییت ها نه کرییتد و مقدار ریکوست در واقع فول نیم اسم خودشون فول نیمه و ایشون هم از ایمیل و مقدار ریکوست. حالا به این صورت ببخشید ریکوست و مقدار ایمیل. حالا خیلی شاید سوال باشه من اینجا ریپلای بذارم دایرکت چه ربطی دارم به منی تو منی. ببینید من دارم فعلا فقط کرده اینا رو درست میکنم، بعدا باید یه دونه بیاین یه فانکشن، حالا اگه داره تو بخواد کنترلر رول بذارید یا ممبر که
در واقع پیوت رو بیان توش هندل میکنیم. بگیم آقا من میخوام مثلا حالا یه دونه فرم من درست میکنم، بگم برای این کاربر میخوام اینا رو داشته باشه، اینو داشته باشه، اینو داشته باشه، اینا رو بهتون میگم به چه صورت در واقع بهش اضافه بکنیم. خب یعنی اینجا نیاز نیست این کار رو بکنیم و این رو هم بذاریم. بگید اسمش چی بود؟ همین استور اینا شو پیاده میکنم با ایندکسش رو، چون بقیهش رو میخوام برم تو این سمت. این رو هم که حالا مثلا چیزی میزنیم و به نظرم یه رفرش. خب نمیره به خاطر اینکه شاید URL ما اکشن میتونش پست ممبر استور. خب تایپ اینپوت زدم ثابت اشتباهی میزنیم بیاد به این سمت و این مقدار اینجا قرار میده. دوتا کاربر بیشتر درست نمی‌کنم. حالا مثلا میشه اکبری حالا این نشان خود من باشه، فرق نمی‌کنه. این دوتا مقدار در واقع قابلیت رو داشته باشه که یه ایندکس رو براش درست بکنم. حالا بهتون میگم چه طرف انجام میکنم در واقع پیاده بکنم، ولی خب تو پروژه اصلی این شکلی نخواهد بود، یه مقدار فرق میکنه. یه ایندکس رو و توی ایندکس هم که شاید به ایندکس دیگه از همون کاتگوری رو سی بگیرم دیگه در اینکه ننویسیم اینجا فعلا یعنی کاتگوری نخواهد بود. این میشه ممبر اینجا توی ایندکس خودم برمیگردم میگم که شما ممبرای من رو بده، حال همش رو بده و در واقع ریترن رو کن $this ریترن بیو در واقع مقدار ممبر دات ایکس و کامپکت اینجا دیلیت شو آپدیت نمیذاریم. این باشه مثلا رولز هاش رو مشخص بکن. من دیلیت و اینا رو پاک میکنم بلدیم دیگه الکی تایم نزده براش این رولزه برام میخوام بفرستمش توی مسیری که براش رولای مختلف تعریف میکنم. خب بیایم اینجا و این ممبر رو هم نشون بدیم. الان داره میگه کاتگوری پروداکت رو نمیشناسم، مگه من روت ندارم که آها راست میگه کاتگوری پروداکت یه رولی بود که من خودم ساختم. این رو مثلا اون کاتگوری استور میزنم یا ایندکس میزنم. این کاتگوری این دیگه رول رو ما نداشتیم. خب پروداکت رو اینجا داشته باشیم، نیم نداره. خب بخاطر اینکه ایشون در واقع اسمشون فول نیم یه دیگه هم داشت به نام ایمیل و اینجا اینا هم باید درست نمیشه فول نیم و ایمیل. خب اینا اوکی. الان این شکل داره به شما نمایش میده. خب بریم که براش رول مشخص کنم. پروداکت لیست رو مثلا من رولز بشه. خب اینم رولز. فیلم بعدی رولز ایناش رو بهتون بگیم چجوری میتونید در واقع تو پیوتات قرار بدید. حالا میتونید دیلیت کنید و اصلا دیتچ و اتچ و سینک کنید هم توش هستش.